Audio Jungle. Audio Jungle. سلام محصلین عزیز، ارزمندم همتان صحتمند و بافیت باشین. با لکچرهای امروزی ما شما با ادامه درس های سایبر سیکیوریتی امروز ما شما کلاود کامپیوتینگ میخوانیم. کلاود کامپیوتینگ چی است؟ چگونه کار میکنه؟ استراکچر چی است؟ ادوانتج دیس ادوانتج چی است؟ کدام تکنیک های دیپلایمنت مدل است که کلاود میسازه و کدام نوع خدمات ما شما میتونیم فراهم بسازیم با اساس کلاود کامپیوتینگ و اپلیکیشن ایریاش در کجاست، در کجاها از کلاود کامپیوتینگ استفاده میشه و شما کجا میتونین استفاده بکنین. موضوعات مختلف است که راجع به کلاود کامپیوتینگ میخوایم در لکچر بحث بکنیم و شما میتونین که کلاود کامپیوتینگ با مکمل در اینجا آشنا شوین، کدام تکنولوژی است، در کجا استفاده میشه و استفاده عمدهشان در کجاست، چی ارزشی داره، کدام تکنولوژی است که در کلاود کامپیوتینگ استفاده میشه. موضوعات مختلف است انشاءالله بحث میکنیم و بعد از اون شما چی مشکلات است که با کلاود کامپیوتینگ وجود داره و بعد از اون شما کلاود کامپیوتینگ از نظر سایبر سکیوریتی مشکلاتش که وجود داره او را بخیر هر کدام از را کاور میکنیم انشاءالله روش بحث میکنیم. بازم اگر در درس‌های گذشته یا هم در این بعض نقاط شما مشکل دارین میتونین به اساس کامنت در یوتیوب یا هم واتساپ گروپ که به خاطر محصلین است میتونن با ما شریک بکنن. انشالله در ویدیوهای بعدی امرایتان امو مشکلات که وجود داره اول رو حل کرده یا هم از طریق لایو کلاس سیشن ویدیو ما شما میتونیم که لایو کلاس جنریت بکنیم و لایو از طریق زوم اپلیکیشن میتونیم که سوالات شما را داشته باشیم و انشالله جواباتش هم لایو براتون بگویم. میایم ما شما امروز میخوانیم که کلاود کامپیوتینگ چی است. امروزی کانتنتی که داریم what is کلاود چی است. بعد از ما شما کلاود کامپیوتینگ میخوانیم که کلاود کامپیوتینگ مفهوم چی است، هیستوری اف کلاود کامپیوتینگ، از کجاها کلاود کامپیوتینگ آغاز شد و ارکیتکچر اف کلاود کامپیوتینگ از ساختار خود کلاود کامپیوتینگ است که چگونه ساخته میشه و بیسیک مدل های از او است که ما شما مدل های بیسیک داریم، کدام مدل هستن، دیپلایمنت مدل هایش کدام است، کدام نوع دیپلایمنت مدل هایی که سه قسم است او را بحث میکنیم. سرویسز مدل هایش است، ادوانتج اف کلاود کامپیوتینگ است، دیس ادوانتجش است، اپلیکیشن اف کلاود کامپیوتینگ است، موضوعات مختلف است. ما شما قبل از اینکه ما کلاود کامپیوتینگ برام تشریح بکنم شما یک وقفه بگیرین و امیر بگین که what is کلاود کامپیوتینگ. کلاود کامپیوتینگ چی است، چگونه کار میکنه. ما تا 30 ثانیه بریک میگیرم، شما فکر بکنین. خب شما قبل از اینکه با ادامه ویدیو برین همیشه ویدیو را استاپ بکنین و خودتان امون نظر چیزی که وجود داره کلاود کامپیوتینگ در روی کاغذ یا در کامنت یا هم در گروپ با ما شریک بکنین تا ما بفهمم که چقدر ریسپانسیو بودین، چقدر شما از این موضوع با خبر هستین. حتما چیزتان با ما شریک بکنین، امو فیدبک تانه که راجع به کلاود کامپیوتینگ شما چی نظر داشتین و ما شما میریم کلاود کامپیوتینگ چی هست. قبل از اینکه ما شما بریم کلاود کامپیوتینگ را تشریح بکنیم ما شما این را بحث میکنیم what is کلاود، خود کلاود چی هست. اگر ما شما ببینیم کلاود کامپیوتینگ از دو کلمه گرفته شده، یکی را ما شما کلاود میگیم و دیگه زیر ما شما کامپیوتینگ میگیم. پس ما شما اول میریم میخوانیم که what is کلاود چی هست. ما شما زمانی که کلاود میگیم هدف اساسی کلاود چی هست. میگه کلاود مربوط به اینترنت میشه، مربوط به نتورک میشه. زمانی که ما شما یک توپولوژی می داشته باشیم، فرض بکنین ما میخوایم یک توپولوژی نتورک داشته باشیم، ما میگم که مثال یک سویچ ما هست، ما میگم که راوتر ما هست و اینجا برش میگم که اینی دیوایس های مختلف است، پی سی ها هستن که اینجا با هم وصل است، پی سی 1 پی سی 2 پی سی 3. فرض بکنین این یک توپولوژی است که ما شما در نتورک معمولا زمانی که در روی صنف در روی یک جای ما درس میتیم معمولا از این توپولوژی بازی از طریق سویچ از طریق کیبل با سویچ وصل میکنیم دیوایس های مختلف، باز سویچ با راوتر وصل میکنیم.
پس اینمی تاپولوژی شوینگ پروسه است که ما شما امو تاپولوژی خود شو میکنیم که چگونه تاپولوژی باید شو داده شود. بعد از اون ما شما زمانی که میخوایم با اینترنت سایت کانکت بکنیم، ما شما معمولا از چی استفاده میکنیم؟ از کلاود استفاده میکنیم. در تاپولوژی شو دادن ما شما چیز ما یک ذره غلط شد دراوینگ ما شما زمانی که ما شما در تاپولوژی نشان میتیم میگیم که با اساس کلاود راوتر را وصل میکنیم و میگیم اینجا تایتل میتیم که این چی است؟ this is internet. ما شما نام برش میتیم. پس امی زمانی که ما شما کلاود میگیم، کلاود مفهومش همی است که نتورک. کلاود means internet. این زمانی که ما شما راجع به کلاود صحبت میکنیم ما میگیم یک جایی که یک لوکیشنی که او ریموت است، یک جایی که یک لوکیشنی که او با شکل ریموتلی ما شما او را میتونیم اکسس بکنیم. که کلاود ما شما میتونیم در یک عکس میبینیم. این هم ما شما کلاود نقطه اساسی هدفی است که ما شما زمانی که در آسمان ابر میبینیم او رو ما شما کلاود میگیم. امو کانسپت اینترنت ما شما در کلاود هم داریم. امو کانسپت کلاود که ما شما او را ابرها میگیم یا در آسمان نقاط مخصوصی که وجود داره امو را ما شما ابر میگیم. او را ما شما کلاود میگیم. به یک قسم نتورک اینترنت هم یک ریموت لوکیشن است، یک لوکیشن است که ما شما ای را میتونیم با اساس ریموتلی یا هم امو تکنیکای مختلف که وجود داره او را اکسس بکنیم و از طریق از او خدمات را بگیریم. ما شما میتونیم که کلاود میتونه سرویس پرووایدر باشه. کلاود بر ما شما میتونه خدمات در نتورک فراهم بکنه. ما شما امروزی پابلیک نتورک داریم اینترنت، ما شما پرایوت نتورک داریم به خاطر یک پانتون، به خاطر یک آموزشگاه. ما شما وان لان وی پی ان، تمام از این خصوصیاتی است که ما شما میتونیم با اساس کلاود کامپیوتینگ فراهم بسازیم. با اساس کلاود میتونیم فراهم بسازیم. کلاود کامپیوتینگ نه، کلاود کامپیوتینگ موضوع دیگه میشه. پس ما شما زمانی که کلاود میگیم، کلاود هدف اساسیش می است که ما شما چگونه از یک پابلیک نتورک در پرایوت نتورک اکسس بکنیم، خدمات از او اکسس بکنیم، دیتا از او اکسس بکنیم، اینترنت از او اکسس بکنیم. که کلاود امو کانسپتش ما شما در عکس میبینیم معمولا نزدیک رفته شده و خیلی اپلیکیشن های زیاد داره. ما شما اگر از کلاود استفاده بکنیم فعلا ایمیل، الکترونیک میل که ما شما میگیم، وب کانفرنسینگ است، کاستمر ریلیشنشیپ منیجمنت است، تمام از یا در کلاود ران میشن و با اساس کلاود مردمای مختلف است که را اکسس میکنه. یکی از این گوشه اکسس میکنه، از این گوشه دنیا اکسس میکنه، دیگه از این طرف دنیا اکسس میکنه. یعنی تکنیکای مختلف است، از جاهای مختلف مردم اکسس پیدا میکنه، از جاهای مختلف مردم به او دسترسی پیدا میکنه. که تمام موضوعات است که ما شما میتونیم از طریق کلاود اکسس بکنیم و کلاود هدف عمومی یا ریفرشنش ما شما میتونیم با یک نتورک بگویم، با یک اینترنت بگویم یا هم با یک لوکیشنی که او ریموتلی هست. یک لوکیشنی که ما شما او را نمیتونیم که یعنی فیزیکلی اکسس بکنیم، ما شما او را ریموت لوکیشن میگیم که ما شما میتونیم کلاود بگویم. که یک از کلاود کامپیوتینگ یک مفهومش ما شما زمانی که کلاود میگیم یعنی خدمات که از ریموت لوکیشن باشه، خدمات که با اساس اینترنت باشه، خدمات که با اساس نتورک باشه. یک قسم سرویس ها، یک قسم خدمات ها ما شما معمولا ریموت لوکیشن بیس خدمات ما شما کلاود میگیم. که کلاود کامپیوتینگ یعنی محاسبات که با اساس کلاود هست، نتورک که اینترنت که با اساس کلاود باشه. این ما شما کلاود کامپیوتینگ. پس ما شما کلاود مفهومش گرفتیم که عبارت از نتورک اینترنت که ما شما او را عملاً ما شما کلاود نتورک گفتیم که خدماتی که از ریموت لوکیشن باشه، با اساس اینترنت باشه، با اساس نتورک باشه، او رو ما شما کلاود میگیم و مراجعش امو طرفش ما شما او را کلاود بیس میگیم. میایم حال بحث میکنیم که what is cloud computing. کلاود کامپیوتینگ چی هست؟ کلاود کامپیوتینگ معمولا زمانی که ما شما با اپلیکیشن ها، زمانی که با سافتورهای مختلف آنلاین از جاهای مختلف با وا کار میکنیم، او را میسازیم، منیپولیت میکنیم، کانفیگر میکنیم، اکسس میکنیم. اینمی تایپ آف کانکشن ما شما چی میگیم؟ این تایپ آف کانکشن ما شما معمولا به نام کلاود کامپیوتینگ استفاده میکنیم.
یعنی کلاود کامپیوتینگ ما شما فعلا خلاص میکنیم عبارت از خدمات است که آنلاین باشه، با اساس اینترنت باشه، با اساس نتورک باشه و او توانه زیر بده که ما شما بتانیم اپلیکیشن مانیپولیت بکنیم، اد بکنیم، ریموو بکنیم، کستومایز بکنیم، کنفیگر بکنیم، بسازیم، خود زیر بسازیم، کلاود بیس خدمات بسازیم، او را اکسس بکنیم، از جاهای مختلف اکسس بکنیم که ما شما کلاود بیس خدمات میگیم. بیاین ما شما یک سیناریو را فرض بکنیم. فرض بکنیم ما میخوایم یک اپلیکیشن بسازم. مثال ایدیای ما شکل است که ما میخوایم به خاطر تاکسی های کابل یک اپلیکیشن بسازم تا کلگی مدیریت از یاشه. پس ما میخوایم خدمات بسازم. هدف ما ای است که یک کسی از طریق اینترنت، مثال فرض بکنین این اینترنت ما شما است. ما اینجا تایتل برش میتونم This is the internet. از طریق اینترنت میخواه تکسی رو ریکوست بکنه. کی ریکوست میکنه؟ فرض بکنین اینجا ما شما یک یوزر داریم. ما ایرا یک ذره کلان میسازم. اینجا ما شما یک یوزر داریم. ایرا تایتل میتونم مثال یک کس ریکوست میکنه. یوزر است ریکوست فور تکسی میکنه. ریکوست تاکسی. پس این زمانی که تکسی رو ریکوست میکنه از طریق اینترنت ریکوست از طریق اینترنت با کجا میره؟ به تکسی کابل میره. اگر این سیستم ما شما کلاود بیس کامپیوتینگ میگیم، اگر کلاود بیس کامپیوتینگ باشه پس از طریق اینترنت یک کس دیگه میتونه امی سافتویر را در یک سرور دیگه بسازه. سرور دیگه به این معنی رو باز شما در پسند مدل میگیم. مثال ما شما نیاز ما ندارم که به خاطر تکسی یک سرور $3000 بگیرم. دیگه ما مثال کامپوننت های دیگه راوتر، به خاطر نگاتیو سویچ، موضوعات مختلف هستن. ما میایم امی سافتویر از طریق کلاود بیس کامپیوتینگ از طریق اینترنت با اساس خدمات کلاود در یکی از جاهای میسازم و او را هم یوزر و هم کسی که کریت میکنه. کریت به این معنی مانیپولیشن ازی، کانفیگوریشن ازی، اینمی مربوط کسی که دیولپر که میسازه. ایره مربوط بر از ما شما میسازیم که او از طریق اینترنتی را خدمات اکسس میکنه. یعنی اینمی مانیپولیشن ازی، کانفیگوریشن ازی نیاز نداره که خودش کدام هاردویر بگیره. از طریق اینترنت با کلاود بیس کامپیوتینگ میتونه سافتویر را کرییت بکنه، میتونه کانفیگر بکنه، میتونه مانیپولیت بکنه. یک کس دیگه که یوزر هسته او از طریق اینترنت میتونه اینمی سافتویر را اکسس بکنه. امی سافتویر میتونه از طریق اینترنت اکسس بکنه. پس ما شما کلاود بیس کامپیوتینگ میره میگیم که از طریق اینترنت ما شما بتونیم هم اکسس بکنیم، هم مانیپولیشن بکنیم، هم کانفیگوریشن بکنیم. اینمی موضوعات مختلفه ما شما میتونیم از طریق کلاود بیس کامپیوتینگ، از طریق خدمات کلاود میتونیم به شکل بسیار درستی و بسیار خوبی میتونیم میره پیش ببریم. که ما شما کلاود کامپیوتینگ میگیم. ما شما پسان با استراکچرش بحث میکنیم. در کلاود بیس کامپیوتینگ ما شما تنها این نیست که یک سافتویر کنفیگر کنیم. ما شما میتونیم دیتا استوریج داشته باشیم که فعلا اکثر دیتا استوریجی که ما شما داریم با اساس کلاود کامپیوتینگ هست. ما شما میتونیم انفراستراکچر داشته باشیم، ساختار مکمل یک شبکه را، ساختار مکمل یک وبسایت، یک دیتابیس، اکثر از یارا ما شما میتونیم از طریق کلاود بیس کامپیوتینگ اکسس بکنیم. و مخصوصا از طریق بعضی اپلیکیشن ها ما شما میتونیم اپلیکیشن های مختلف هستن که اینها را ما شما میتونیم از طریق آنلاین از خدمات مختلف که وجود داره، اپلیکیشن های مختلف، انفراستراکچر های مختلف، دیتا استوریج های مختلف، تمام از اینا ما شما میتونیم از طریق کلاود بیس کامپیوتینگ اکسس بکنیم، معلومات از اکسس بکنیم. تمام ویژگی ها را میتونیم از طریق کلاود بیس کامپیوتینگ از طریق اینترنت اکسس بکنیم و از او استفاده بکنیم. موضوع دیگه که داریم ما شما اینجا ببینیم اپلیکیشن است، استوریج است، میتونه استوریج فراهم بکنه. دیگه ما شما میتونیم انفراستراکچر رو بگوییم. اینمی تمام موضوعات ما شما میتونیم از طریق کلاود بیس کامپیوتینگ به مشتری‌ها، با کسای کاستومر ما شما از جاهای مختلف اکسس بدیم.
یعنی یک مشتری میاد استوریج اکسس میکنه آنلاین از طریق اینترنت، دیگه مشتری میاد اپلیکیشن که رن است، مثال یک اپلیکیشن است، مثال تاکسی بیس خدمات است، یک کس دیگه میاد از خود اینفراستراکچر استفاده میکنه، میاد از ساختار خود سرور استفاده میکنه، دیگه چیزایش کار نداره، میگه می سرورای ما کار دارم خلاص دیگه چیزی را کار نداره. که اینی میره ما شما کلاود بیس کامپیوتینگ میگیم که از طریق ببین از طریق کلاود یا اینترنت ما شما یوزرهای مختلف از جاهای مختلف از کاتگوری‌های مختلف اکسس میکنیم، با خدمات مختلف را فراهم میکنیم که ما شما کلاود بیس کامپیوتینگ میگیم. ما شما زمانی که کلاود بیس کامپیوتینگ خدمات استفاده میکنیم نیاز نداریم که یک سافتویر خیلی مهمه در لوکل پی سی خود اینستال بکنیم. زمانی که کلاود بیس کامپیوتینگ میگیم پلتفرم دیپندنسی ایشو را اورکم کرده، حل کرده. در کلاود بیس کامپیوتینگ معمولا اگر شما میخواین یک خدمات اکسس بکنین و حتما یک اپلیکیشن که به خاطر بزنس از در موبایل و در کالیبریتی وجود داره، مثلا اکثر خدمات آنلاین ما شما میتونیم با وب براوزر که داره کروم است، هر چیزی که هست ما شما میتونیم ایره مکمل از یاره اکسس بکنیم. امروز ما شما ببینیم جیمیل، یوتیوب، تیک تاک، ما شما موضوعات مختلف فیسبوک کلش میتونیم از این طریق اکسس بکنیم. که نمیره کلاود بیس خدمات میگه که موضوع پلتفرم دیپندنسی که اشیایی که در این بخش می آمد ایره سولف کرده. شما با یک سافتویر بسیار عام و ساده مثال وب براوزر است که در هر کامپیوتر حتی شما ویندوز داشته باشین او حتما براوزر را سپورت میکنه. از این طریق شما میتونین خیلی خدمات مختلف را اکسس بکنین. یعنی کلاود بیس کامپیوتینگ بسیار مشکلات ما شما را حل کرده که یکی از ما شما پلتفرم دیپندنسی ایشویی که وجود داره ایره بر ما شما اوورکم کرده، بر ما شما ایره سولوشن پیشنهاد کرده. میایم استوری کلاود کامپیوتینگ رو بحث میکنیم. کلاود کامپیوتینگ از سالهای خیلی قبل از سال 1950 موجودیت خود یعنی کار خود آغاز کرده. زمانی که دفعه اول پروسه منفریم امپلمنت شد، منفریم کامپیوترها ساخته شد، امی وقت بود که از طریق کلنتایی که از جاهای مختلف است، استاتیک است، نمیتونه بر از یا خدمات فراهم میکرد. او وقتا شکلی بود که اگر ما شما باز هم یک دفعه پرینت بریم و ما بیایم یک چیزی یک فایل نو را باز بکنم، do not save. ما زمانی که میگیم دمو وقتا مینفریم کامپیوتر به شکل بود، یک کامپیوتر بود، کامپیوتر کارش قیمت بود، سخت‌تر بود، دیگه هر کس خریده نمیتونست، اما یک کس نیاز بشد با کامپیوتر کاستومر 1، کاستومر 2، کاستومر 3. اینی میشه کاستومر مثال میخواست از این کامپیوتر اکسس بکنه، پس همیشه کلاود بیس خدمات بین از یا بایس اینترفیس کار میکرد و امی یک کامپیوتر به شکل لیبل میکرد که تمامی کاستومرهای مختلفه بر از یا انترمیدیری شود و یا بتانه خدمات مختلفه از طریق امی مینفریم کامپیوتر که ما شما داریم، از طریق امی مینفریم کامپیوتر که وجود داره، یک کامپیوتر میتونست همزمان کار چندین پیسی های مختلف را انجام بده، کار چندین کامپیوترهای مختلف را میتونست از این طریق ایجاد بکنه. که ما شما کلاود بیس کامپیوتینگ میگیم که سالهای 1950 تا هنوز آغاز شده است. و بعدا کلاود شکل‌های خیلی مختلف را گرفت، از شکل استاتیک استاتیک کلنتیک استاتیک بودن، یعنی به شکل استاتیک بودن، خود اتوماتیکلی دینامیک از یک سافتور نمیشد، مینولی شما باید واصل میشدین یا طریق کیبل یا طریق کدام موضوع مختلف شما میتونستین مینفریم کامپیوتر اکسس بکنین. اما زمانی که امروز ما شما میبینیم ما شما به شکل دینامیک از یک سافتور با تمام خدمات مختلف میتونیم فراهم بکنیم. که نمیده ما شما کلاود بیس کامپیوتینگ ساختارایی میگیم که از هیستوری بسیار قبل آمده و امروز در یک ایولوشن خیلی قبل است. ما شما خلاص یک هیستوری را در یک دیاگرام میبینیم. هیستوری خود کلاود بیس کامپیوتینگ از منفریم آغاز میشه که یک پروسه اتوماتیش فیز بود و در ایجاد انفراستراکچر را لوکالایز میکرد، انفراستراکچر را به شکل یک ساحه تایید میکرد و کلگی میرفت تو جا کامپیوترهای خود واصل میکرد یا هم اون خدماتی که نیاز داشت به شکل استاتیک را در سالهای 1950 اکسس میکرد. اما زمانی که کامپیوترهای پرسونال دسکتاپ کامپیوتر آمدن، کامپیوترهای پرسونال ساخته شدن، پس همی بود که یک کامپیوتینگی که دیسنترالایز بود. پیش در مینفریم ما شما گفتیم استاتیک بود، یعنی شما باید میرفتین با مینفریم واصل شین.
اما زمانی که پرسونال دسکتاپ کامپیوترها ایجاد شد، پس نیاز بر ازی شد که دیسنترالایز کامپیوتینگ ساخته شود. از پروسه خود دیسنترالایزی که کامپیوتینگ کاسته به شکل یعنی یکی از ساحه بغلان، یکی از ساحه کابل، یکی از هرات، از جاهای مختلف با کامپیوتینگ میتونست وصل شود و همون بود که اینمی یک تولید آیتی سرویسز اندستریز بود، یک خدمات آیتی که تولدش بود و همون وقتای اوایل بود در سال 1960 که از او بعد اینمی پروسه خیلی سریعتر شد. بعد از ما شما کلاینت سرور نتورک ساختیم. کلاینت سرور نتورک یکی از آرکیتکچر یک تغییرات دیگه بود که در کلاود بیس کامپیوتینگ خیلی تغییرات آورد. این بود که ورچوال پرایوت نتورک آفر کرد. اینمی تا این وقت ما شما نمیتونیم که کلاود بیس مکمل بوده. یک تایپ اف کلاود بیس خدمات انجام میداد. کلاینت سرور نتورک معمولا ورچوال پرایوت نتورک پیشنهاد میکرد، کسایی که به شکل ورچوال واصل میشد بر از او پرایوت نتورک میداد و مشکل از این بود که های باندویت دیتا را کار داشت و باید های دیتا معلومات بتیم که نمی یک نوع میتونستیم کسی را به شکل کلاینت خدمات سرور را از جای دور اکسس بکنم که در سالهای 1990 بود. زمانی که سال 2000 شد، در سالهای 2000 IT Infrastructure Management Outsourcing، این زمانی که ما شما با IT Infrastructure Management در اینجا برتش شد، در اینجا outsourcing شد، یعنی خیلی پیشرفت، خیلی سورسای زیاد شد و خیلی کارای زیاد شد که اینمی بود که انوایرمنت هایی که محیط هایی که به شکل هاستد لانچ می شد، به شکل هاستد از او استفاده می شد که اینمی کارها را با اساس استفاده زیاد ورچوالایزیشن بود که خیلی خوب امی مارکتینگ ایجاد کرد و آیتی اینفراستراکچر خیلی امروز در کاتگوری خیلی تاپ قرار داد. و امروز ما شما کلاود بیس کامپیوتینگ میگیم یکی از امرجنسی است که از سرویس کار میته، یعنی برای ما شما میتونید خدمات بده، شما میتونید خدمات IaaS از اون infrastructure services، ما شما میتونید پلتفرم services، software services، network as services، یعنی خیلی خدمات مختلف است که ما شما میتونید از کلاود کامپیوتینگ امروز استفاده بکنیم. و در پالیسی کالابوریتیو است شما میتونید با کلاود کامپیوتینگ خیلی کارهای مختلف در یک جا انجام بدین. یعنی شما تشویش از این ندارین که شما باید دیتابیس تان در یک جای، وبسایت تان دیگه جای، کدام نتورک دیگه تان دیگه جای، یعنی این موضوعات شما نیاز ندارین که از طریق کلاود کامپیوتینگ شما میتونین تمامی از یارا در سالهایی که ما شما هستیم به شکل کالابوریتیو اکسس بکنیم و میتونیم که یک مدل مخصوص کامپیوتینگ داشته باشیم به شکل یوتیلیتی که ما شما اینمی تغییرات در سالهای 2010 به وجود آمده و وجود داره و ازش به شکل وسیع خیلی خوب استفاده میشه. ما شما کلاود کامپیوتینگ آرکیتکچر است بخیر ایره در لکچر دومی کار میکنم، نمیخوایم ویدیو خیلی درازتر شود، پس شما ویدیو رو در اینجا استاپ میکنم. انشالله در بخش دومی ما شما آرکیتکچر بحث میکنیم. کوشش بکنین مکمل 3 ویدیو که ایجاد میشه کلش ببینین. شما انشالله ما اولم گفتم شما کلاود کامپیوتینگ تا یک حد میتونین که اخذ بکنین که what is کلاود کامپیوتینگ چی هست. اگر سوال دارین، مشکل دارین در جایی که باز هم نفهمیدین، شما میتونین با ما چیز بکنین، شریک بکنین و در آخر کلاس ما شما باز یک تمپلیت، یک سمپل کلاود کامپیوتینگ بحث میکنیم که شما در افغانستان چگونه میتونین کلاود بیس کامپیوتینگ استفاده بکنین و چگونه میتونین او را اخذ بکنین. لکچر تا اینجا استاپ میکنیم تا ویدیو بعدی. و خداوند یک تاموس